من همانم که شما دیده و کف کوفته، با همان ننگ و همان آر مرا یاد کنید. اسلوب آوازخوانی سنتی نیاگان را استاد در آفریده های خیش خیلی نکو حفظ نموده به آن تابش و جلای نو بخشیده است. سرشت هنر او از احساس خیشتن شناسی، افتخار از تمدن نیاگان، محبت بر وطن محبوب، ارجگذاری به صنعت موسیقی و آوازخوانی و صداقت به آثار ادیبان ترکیب یافته است. همایون پیران سخن باید بود، آبادگری هر انجمن باید بود. با صوت و سرود خوش چو آدینه ما، در جان و دل شرق کهن باید بود. حق نظر غایب. ما همین ای سال 1961 چپونی کرده گشتم تا همین چینا همین رادیو میگیرم، همین آواز ادنا هاشم حقیقتا آواز همین فورم همین خیلی آواز در همین نظر کورا کای کی هر وقت همین ادنا هاشم همین رادیو در بایگا به نظر میاد که همین رحمتی پدرم زنده شد اومد. هم یک وقت همین جمعیان که میگن که ادنا هاشم بالنسای همین تبرکلوز دا کسل خوای، بعد میرم همونجا خبرگیری میرم که روی کرود خوای دیگه ما ویدورش نکردم. بعد همونجا کم کم همین اوچشم ریختنهای گریون شدم که همین خیلی ما گفتم یه پکو پاوریای همین مردک چیگنو داره، یه حافظ نغز یه مثال اوازی خوب داره، همین را کسل کدای. بعد خودش ویدور شد گفت یه خبرنالی چیکار میکنی که دارم بالای سر ما گفتم خبرگیری تو اومدم. گفت بسیار نغز یک رادیو میگیرد که همین میبرد که گوش کنم همون آوازی آدینه هاشمه. بعد میگیرم که خودش وقت قربانی بسیار ساده بود مردک. بعد همون کلانی دمرده ها میگن که راهبرشون میگن که یک قربانی شما خطا کردین، آدینه هاشم در این رادیو نمیگه. بخوام خیلی مثلا اول صحبت کردین یادآوری کردیم شما را اینقدر مخلصی خوب هستین، خب اینقدر شیفته و شیدای آدینه هاشم هستید. حتی من گفتم که یک رادیوچه خریده از قربانعلی و 10 روز در سر مثلا چوپانی آدینه هاشم در رادیو شعر نخوانده است. بس شوخی کردن که در همین رادیوی تو آدینه هاشم نمیخواند. همون رو شنیدم که در سنگ زده پاره کرده که آدینه هاشم که نخواند چی در کار این رادیو با من شکست میشه. ما را سو نمیفوره دیگه ای حافظه دیگه همین واقعا چون مشا خلاص دیگه ما یوم پس حواس نداره. اگر قربانعلی بازار میدروید وقت سیدگاهی تا توری بودن، در همون از بازار 1-2 کیلو چهارمغز میگیرد. چهارمغز میگیرد در یک کاغذ میپیچونن دستش میتن، خیلی کاغذ کشوده میشود. از بازار به بیمارخانه قریب 1 کیلومتر راه است. بعد پیاده رفتن میگیرد، همون سیدگاه در پشتش همون میرود تو پیش پدرم میرسد. بعد پدر میگه ای قربانعلی اومدی، از کجا اومدی در این نصف روزی؟ خیلی سلام میکنه و بعد او کاغذ در چیزش میمونه، روی استال میمونه، خیلی سلام علیک میکنه. بعد میگه که نقد 4 مغز گرفتم، همون کلو هم خیلی کردگی کاغذ دوره کردگی حج میکنه در اینجا میمونه که در همون کاغذ 2 دانه 4 مغزه. دیگر 4 مغزش از همون بازار که همین بیاد آدینه هاشم که رفته است، همین ریخته رفته است، همش ریخته است، 2 دانش مونده است. میگم من همین در فکر خودت همش ریخته است در راه. میخواهم که زمون شعرهای مکو یک چه بخوان. مرحمت. منش یگل شانی موقع جهان گم کردم، یگل شانی موقع جهان گم کردم. بلبلی مستم که راهی بوستان گم کردم، و
غنچه نشکفته‌ام رفت از جهان با صد علم غنچه نشکفته‌ام رفت از جهان با صد علم زان بگیم دوستان نام و نشان گم کردم زان بگیم دوستان نام و نشان گم کردم آفرین. بیمار می شود یک دو روز قریب از گپ میماند چشمش را کشوده نمیتواند می قدر میکنن که اکای قرمالی گپ زده نمیتواند و همونجا میپرسن که اکای قرمالی قدر مخلصی آدین هاشم هستی قدر آدین هاشم دوست میداری اقلا یک سرود از آدین هاشم خوان وقتی که نام آدین هاشم را پیش رو میگیرن همین یک مصرع همون سرودی که یک گل از گلشن باغ جهان گم کردم همین را بزرگ میخواند و از عالم چشم Hey